تا کلاس سوم ابتدایی تهران بودم، ولی پدرم که کارمند دولت بود از اون یه قانونی نمیدونم زمان دکتر مصدق اینا مثل این که شده بود که میتونستن زودتر بازنشسته بشن، استفاده کرده بود، بازنشسته کرده بود خودشو، رفته بود گرگان زراعت میکرد. و بعد از مدتی، ولی ما تهران بودیم، بعد از مدتی ما رفتیم گرگان و من از کلاس سوم ابتدایی گرگان بودم. پدرم مهندس کشاورزی بود و اصلا تو خونه ما هنر به اون صورت مطرح نبود، بیشتر ریاضی و این چیزا مطرح بود تا هنر. البته خب برادرم نادر نویسنده بود و در زمینه‌های هنری فعال بود. ما از 10 سالگی با هم نامه‌نگاری داشتیم و تأثیر اون رو هم روی خودم نمیتونم منکر بشم، چون با این نامه ها که البته نامه های مفصلیه، من حالا تو فکرم که بلکه اینا رو یه کتاب کنم، دارم نامه هاشو، که تو این نامه ها اون خیلی منو سعی میکنه با هنر آشنا بکنه، نویسندگی، سینما، موسیقی. و از 10 سالگی که ما این نامه‌نگاری رو با هم داریم، از همون موقع که نامه هامون مثلا 4-5 خطه تا موقعی که نامه هامون چندین صفحه میشه، بیشترین بحث ما راجع به سینما، نویسندگی و موسیقی، تمام مسائل هنریه که نادر من فکر میکنم خیلی از اول سعی میکنه با یک زبان کودکانه، چون من بچه بودم 10 سالم بود، اینا رو به من یاد بده تا موقعی که بزرگتر شدم و این نامه‌نگاری ما که تا 18 سالگی من ادامه داشت. به هر حال من فکر می‌کنم نادر تاثیر مهمی داشته تو زندگی من. من حقوق سیاسی خوندم. سال 50 فکر میکنم، دیگه اینقدر دور شده که یادم نیست، فارغ التحصیل شدم و اون موقع شاید مثلا 1 سال قبلش یه دوربینی از برادرم هدیه گرفته بودم و شروع کرده بودم کم کم عکاسی کردن. و همون عکسای اولیم که گرفته بودم، یه نمایشگاهی، یعنی مسابقه ای وزارت فرهنگ و هنر اون موقع گذاشته بود و همه عکاسام آماتور و حرفه‌ای و تو همه زمینه ها و هر چند تا عکس و اصلا دیگه میگم انقدر یه دونه بود که همه چی آزاد بود توش. و من بعد از 5-6 ماه که عکاسی میکردم و چند تا عکسی گرفته بودم، این مسابقه برگزار شد و منم 2 تا فکر میکنم عکس فرستادم که یکیش یه عکس یک سگ بود که جلوی توی رودخونه خرابه‌ای خوابیده بود که حالا اونم باز داستان داره. من عضو انجمن حمایت از حیوانات بودم اون موقع که دانشجو بودم. به من گفتن که گرگان یک کسی پیدا شده یا هست به اسم علی سگباز، یه مرد فقیریه که تو این رودخونه بیرون تهران، تو اون رودخونه که خوش شده زندگی میکنه و یک عده زیادی سگ دورشه، با اینکه خودش فقیره به اینا غذا میده و فلا اینا. شما یک رپورتاج از این برای ما تهیه کنید. من خب تازه دوربین خریده بودم و خب اهل حیوانات و اینا هم خب دوست داشتم بودم. رفتیم و اینو پیدا کردیم و من چند تا عکس ازش گرفتم، من جمله این عکسی که میگم یه سگیه که خوابیده جلوی در خونه این، که در خونه این یه باز خرابه‌ای بود که بالاش یه پرده پاره‌ای زده بودن و یه چیز خاصی بود. من جمله عکسای دیگه، من این عکسایی که خب فرستادم اون موقع تو این رپورتاج چاپ شد،
ولی توی اون مسابقه من یه دونه از این عکسای همین عکس سگی که خوابیده جلوی در رو فرستادم و همونطور که گفتم توی این مسابقه همه عکاسای حرفه‌ای و آماتور بودن. از جمله یادم بهمن جلالی هم شرکت کرده بود. اون موقع اونم مثل من آماتور بود. یادم هم هست یه عکس فرستاده بود، چند تا بطری بود و اینا. توی این مسابقه من جایزه اولو بردم و البته جایزه اولش هم مثل حالا نبود، یه سکه و نمیدونم از این حرفا، 25 تا سکه طلا جایزه بود. و خب من اولا که انتظار برنده شدن نداشتم و خب خیلی تشویق شدم و حالا داستانش هم مفصله. به هر حال من اون موقع هم دوره‌ای ندیده بودم، یه دوره کوتاهی دانشکده هنرهای تزئینی بود اون موقع گذاشته بود که من یه 6 ماه همونجا یه دوره کوتاه عکاسی دیدم و بعد این جایزه رو که بردم یک مسابقاتی هم تلویزیون داشت هر 3 ماه یک بار که جایزهشون یه لنز دوربین بود. من شروع کردم تو اونم شرکت کردم و خلاصه هر دفعه جایزه رو بردم و لنز رو گرفتم و یواش یواش یه خورده روم زیاد شد. مصادف شد با تموم شدن یعنی دانشکده‌ام و به هر حال این مسائل که پیش آمد فکر کردم خب عکاس بشم، عکاس تلویزیون بشم و خب البته دوره آماتوری خیلی کمی رو گذرونده بودم. نامه ای نوشتم و اینا و به هر حال یک مراحلی رو طی کرد، بالاخره قبول کردن که من عکاس تلویزیون باشم. البته اول گذاشتم قسمت خبر، گفتم نه من اصلا این کار نمیخوام بکنم. بعد رفتم قسمت فیلم و تو قسمت فیلم کار میکردم که اونجا تازه من در واقع کار لابراتواری و اینا رو شروع کردم به یاد گرفتن. و همون موقع اون جشن هنرها و اینا بود که منو فرستادن و خیلی به هر حال عکسای خوبی بود گرفتم و پاداشی بهم دادن و اینا و به هر حال دیگه ادامه دادم.